دوستان عزیز ارجمندم، میخواهم در رابطه با یک چیز بسیار مهم با تون صحبت کنم و امیدوارم که خوشتون بیاد. چیزی که میخواهم با تون صحبت کنم قراره تا سال 2028 رخ بده و بحث و گفتگویی که میخواهم با تون کنم خیلی جالبه. دوستان عزیز، کسی که نمیدونستید بذارید من اینو بهتون نشون بدم. The Last Titan. حالا نمیخوام راجع به Last Titan صحبت کنم، راجع به چیز دیگه است. خوب گوش بدید تا بهتون بگم. In this chapter you will again be returning to the old world. This time to the wintry lands of Northrend. And there at Alduin. دوستان عزیز، میخوام باهاتون در رابطه با ریوامپ Northrend صحبت کنم. ما در جهان وارکرافت یه قاره‌ای داریم به اسم نورثرند. برای کسایی که نورثرند رو ندیدن بذار یه توضیح خیلی کوتاه بهتون بدم و یک سری بحث و گفتگوی کامل بکنم. در مراسم اول بذارید من اینو بهتون ارائه بدم. ما در نسخه Wrath of the Lich King سال 2007 بود تا بلیزارد یک کانتیننتی به بازی اضافه کرد، یک دنیایی رو به بازی اضافه کرد. خب که این کانتیننت از وارکرافت 1 و 2 هم بوده تو داستان جهان وارکرافت، پس اورجینال به اسم نورثرند، قاره شمالی، و در وارکرافت 3 ما توش پلی دادیم. آرتس لیچ کینگ آرتس جرنی، خب مسیر خودش رو در نورثرند داشت و در نورثرند بود که تبدیل به دث نایت شد و تبدیل به شوالیه لیچ کینگ بود. فروزن لند اف دی نورثرند تاریخچه بسیار جالبی داره. داستان نسخه Wrath of the Lich King منو در یوتیوب ببینید که هم در رابطه با لیچ کینگ نرزیول و هم در رابطه با لیچ کینگ آرتاس و مسیرش در نورثرند، و خودمون هم در نورثرند حضور داشتیم و اتفاقات بسیار متعددی رو در نورثرند برامون رخ داد. داستان نورثرند بسیار جالبه. خود سرزمین ما کاری به لیچ کینگ هم نداشته باشیم، ولی خب این سرزمین با لیچ کینگ گره خورده و این سرزمین به این زیبایی کانتیننت نورثرند در نسخه The Last Titan قراره به شکل کامل ریوام بشه. خب این به چه معناست حاجی والاک؟ الهی دورت بگردم، قربونت برم حاجی والاک. بشه خوری برای با توضیح بری. I'm glad you fucking ask. من خوشحالم که این سوال میپرسی و من در رابطه با نسخه در رابطه با ریوامپ نورثرند و چه چیزهایی و چه انتظاراتی ما از نورثرند داریم یک کوچولو میخوام وقتتون رو بگیرم باهاتون صحبت بکنم. موزیک بک‌گراند هم موزیک لوگن استرین Wrath of the Lich King و حالا من عاشق انتخاب موزیک هم هستم. یه نگاهی به این بندازید دوستان عزیز، این سرزمین گریزلی هیلز. دوستان عزیز، اگر گریزلی هیلز رو این شکلی ببینید چه حسی دارید؟ سرزمین گریزلی هیلز، جایی که خیلیاتون باهاش خاطره دارید در سرزمین گریزلی هیلز. Speak of Grizzly Hills. بله، تصور کن، اگر حتی تصور کردنش سخته، اگر اینجوری ببینی یا اینکه شما این رو هم یه نگاه بندازید، یه نگاهی هم به این بندازید تا من لب کلام و عرضی که میخوام خدمتون رو ارائه بدم. مسلماً در نسخه Last Titan ما شاهد آپدیت شدن سرزمین نورثرند میشیم. ولی یعنی چی حاجی والاک؟ یعنی چی؟ یعنی فقط مپ گرافیکش زیاد میشه؟ حاجی مپ گرافیکش زیاد میشه یعنی چی؟ World of Warcraft Graphic Updates. شما دیدید که کریچیرها در جهان وارکرافت آپدیت شدن تا سالهای متعدد، از NPC ها، از فضای انوارمنت روی زمین بازی فول تکسچر شدن، فول HD شدن، کیفیت ها رو شما دیدید چقدر عوض شده جهان وارکرافت. شما اگه نورثرند رو دقت بکنید، نورثرند سرزمین نورثرند در جهان وارکرافت خب بسیار زیباست قاعدتا، ولی امریکا گرافیکش مال خیلی سال پیشه. یکی از چیزایی که در نسخه Last Titan رخ میده، پس ما مینویسیم وقتی بلیزارد میگه ما برمیگردیم تو The Old World. دوستان عزیز، بلیزارد با حماسه روح دنیا میخواد در نورثرند بتر کنه. سالهای فوق‌العاده‌ای از جهان وارکرافت روبرو بونه. نورثرند
برمیگردیم نورثرن. شما نمیدونید چقدر ما تو نورثرن خاطره داریم. برمیگردیم نورثرن و دوستان عزیز، نورثرن به شکل یک مپ آپگرید میشه، یک کانتیننت 8 یا 9 مپ است. چند تا مپ داره یا مفته؟ فول ریوامپ داریم، ما کل سرزمین فول ریوامپ گرافیکی داریم. و بلیزارد از همین فرصت استفاده میکنه، کوست لاین های اونجا رو اپدیت میکنه. دالران که نیستش، شاید چیز دیگه ای در شهر دیگه ای رو ببینیم. از لحاظ استوری پاسیبیلیتی های مختلف و بسیار متعددی داره. من بخوام دونه دونه بخوام بهتون بگم، رویای زمردی میشیم. دوستان عزیز بذارید من یک چیزی رو خواهم خدمتتون عرض بکنم، اجازه بدید. ما مثلا سرزمینی داریم به اسم هالینگفورد، اف جورد ولی نوشته میشه. خب مسلمن لعنبود سیلواناس، یونیت های آندد لازم نیست اونجوری اکتیویتی و هاستایل باشن. رایکوله ها، شاید رایکوله ها رو بلیزارد الاید ریس بیاره. دل نسخه ایده لست دایتان، فقط گوش بده، حرفم راجع به آپدیت فقط گرافیکی مپ نیست. چت تایتان ها میان، تایتان کریچر کیه؟ رایکول الاید ریس. بابا چرا نشه، آماده است، NPCش آماده است. بورین توندرا توش کیه؟ توسکار کی آپدیت شده؟ اخیراً تو دراگن فلایت. حالا که هوردالنس ما هم متحدن، چه بلای سر کمپاشون توی نورسون تو بارین توندرا اومده؟ آیا اینا همچنان با هم تو جنگن؟ نه نیستن. هولی شیت، در نبود لیچکینگ کلتوزاد هم که نیست، چه بلایی سر نکس راماس اومده؟ این کمپای آندده چه بلایی سرشون اومده اینجا؟ در بار تودرا، در قسمت نکسوز، با اومدن اژدهایان آبی، میدونید که مالگوس کشته شده؟ کالگوس الان شاید نکسوز رو بکنه محفل جدید اژدهایان آبی و نقش بزرگی رو داشته باشه. آژور دریک ها و داستانه خاص خودش. در سرزمین های درگن بلای، در نبود لیچکینگ، رسکیت که جلوش ازش دفاع میشد، هورد آلاینس جنگیدن، بولوار مرد. حالا که لیچکینگ نیست، دروازه شاید باز باشه، شاید آی سی سی به شکل خونه ای که بشه واردش شد، یک مپی باشه. دراگون بلایت، با اتفاقاتی که در نسخه دراگون فلایت افتاده، توی دراگون بلایت ما چی داریم بچه؟ ریمبرس تمپل، اون معبد بزرگ اجرایان. تصور کن بچه های اسپکت های جدید اومدن اونجا و اون سوراخ هایی که زیر دانجن ریمبرس تمپل هست، زیر اون معبد اجرای هست، او اس، او بی اوبسیدین سنگتوم، در روب سنگتوم، آر اس، بقیه پورتال ها چی؟ سانکتوم های دیگه چی؟ اونا رو احتمالاً بلیزارد میتونه در این زیر این ساختمون انجام بده. گالاراکاند نیرومند، اسکلتش شاید رزورکت بشه، شاید بلیزارد برای همین تو دراگون فلایت نیورد. آنقدر نورثرن داستان داره که مو بر تنتون سیخ میشه، ته جهان وارکرافت آجی. آزجول مادفاک نروب، نروبیان، نروبیان ها رو دیدید آجی؟ آنددای نروبیان، همه امپراتوری اسپایدر، اسپایدر کینگدم، حکومت اسپایدر ها میدونیم که در اینجا وجود داره، در آش جول نروب. و این اسپایدر ها چه سرنوشت شومی داشتن و در وار آف دی اسپایدر جنگیدن با لیچکینگ و بعد هم نابود شدن، شکست خوردن از سمت نرزول و نرزول همه شون رو رزوریک کرد به شکل آندد و لشکر اسکرد شدن، ولی ما اونا رو قلقم کردیم. با اومدن نسخه The War Within، آقای سعید اسکویک، در نسخه The War Within ما چی داریم؟ اشکاهت، ما میریم زیر زمین، چی آپدیت میشن؟ NPC های نروبیان چی آپدیت میشن؟ خونه های نروبیان ها و چه چیزهایی رو بلیزارد میتونه ازش استفاده بکنه در آپدیت ریوامپ؟ سازهای نروبیان ها برای اشکاهت و آسیول نروب آماده است. نوسفن داره داد میزنه بیا منو ریوامپ کن. دوستان عزیز، الهی دارت بگردم، ورد آف وارکرافت، سپایدر کینگدم، میدونستید زارل کوین رو دیدی؟ میریم زیر زمین، دوار ویدین ما میریم زیر زمین.
میدونستی فن مید گفته شده بوده، یکی از فنها ساخته بود اسپایدر کینگدام، که ما یه روزی میریم قلم روی اسپایدر ها رو میبینیم، همچی چیزی داری تو وارویدین میبینیم. ولی میدونستید بلیزارد اورجینالی سال 2007 میخواست توی نورسرن زیر زمین رو باز بکنه از همون موقع به شکل مپ، ولی تکنولوژیشو نداشت. ولی الان که دیگه داره، مسلمن یه شهر بزرگ زیر زمینی به شکل یک مپ، ولی تو سبک آشکاهده، شاید هم کراپتد شده. یاکسوران، یاکسوران، اولد گاد یاکسوران، اولد گاد مادرفاکر یاکسوران. نگاه کنین این آرتی که کشیدن از نوسرن که زیر زمین رفته، یا شلازار بیسین زیر آب رفته، فنا ساختن ورودی زمینه، هم بالا هم پایین، ناکسراماس خورده تو دل زمین، اینا رو فنا ساختن. چت فن وقتی میتونه بسازه، بلیزارد نمیتونه، بلیزارد نمیتونه. جهان وارکرافت آماده ریوام شدنه، توی ویدیوهای قبلیمون توی یوتیوب توضیح دادیم. ولی دیگه این که دیگه آفیشیاله، گریزلی هیلز درخت جهانی آلراسیل یا وردراسیل، دوتا اسمش وصل به رویای زمردین. ما رویا هم که دیدیم، قسمت دیگه رویا کابوس چی، کابوس ها چی، یاکسوران نفوذش در دل زمین، گریزلی هیلز با اون گریزلی هیلز چیه؟ آجور اسپنه، من به جدید با آجور اسپنه با همون اسکیل. ببین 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 منو نگاه، و وقتی نورسرن ریوم بشه، الهی قربونت برم، میدونستید دراگن آیل جزیره اژدهایان از لحاظ سایزی از نورسرن بزرگتره؟ تو مپ وو باز میکنی شاید نیست، ولی توی واقعیت توی مپ که میری بزرگتره. بلیزارد گفته دراگن آیل از کل نورسرن بزرگتره. آژور اسپن اونقدر بزرگه که اندازه شلازار بیسین و بورنتوندا و وینترگراس روی هم دیگه است. آژور اسپن بزرگترین مپ ورلد آف وارکرافت، میدونستید؟ خیلی گنده است. استش آماده است. گریزلی هیلز آماده ریوامپه. است آماده است. ما قبلا صحبت کردیم راجع به این استا، انوایرمنت، کریچر، ساوند افکت، همه چیز همه چیز آماده برای ریوام شدنه در کل نورسرن. کریچر، همه چیز، کریستال سان فورست، دالارانی که دیگه نیست. حالا اونجا چیست؟ حالا چی میشه؟ حالا که کرینتور رهبرش عوض شده، اژدهایان آبی هم خوب شدن، متحدن، کدگار کلگوز چی میشه؟ و کدگار دیگه تو شورای دالاران هم نیست. حالا که دالاران نباشه چه چیزی اونجاست؟ نکنه بریزاد برای بار سوم دالاران باز دوباره تکون میره، دوباره میاره نورسن، یا نه یه کار خیلی خفن‌تر و بزرگتر و جذاب‌تر میکنه؟ زول دراک چی؟ در چه اتفاقی در زول دراک میفته؟ دراکاری ترول ها، ما سردسته‌شون زندلاریا رو الاید ریس کردیم، نمیتونیم دراکاریا رو الاید ریس بکنیم؟ احتمالا الاید ریس بشه دراکاری ترول ها برای هورد. وای فاکینگ نات، وای فاکینگ نات، چرا نشه؟ چه اتفاقی افتاده؟ شاید ما گلوری و افتخار اون حکومتشون رو برمیگردیم و با دراکاریا سعی میکنیم با نیروهای اولد گاد یاکسوران بجنگیم، اگر داستانو بخواد رفت به اونم بده. شلوزار بیسین یکی از جاهایی که ممکنه درخت الومیر اونجا ریشش نفوذ کرده بود و ممکنه که نه 100% عذر میخوام چون میدونیم که واقعا این اتفاق شده بود، و پل ارتباطی به سرزمین بسیار زیبای رویای زمردینه. حالا که رویا رو دیدیم چه اتفاقی رخ میده؟ نفوذ تایتان ها، اونایی که میخواستن میدونی که آمانتول با لایف مشکل داره، تایتان ها قراره برگردن، بخشی از اینها اتفاقات عوض میشه، وینتر گرسپ و همچنین سرزمین استون پیکس که بسیار مربوط به داستان تایتان هاست. چه اتفاقی میفته؟ تایتان ها برمیگردن و میرن اولدوار، جایی که یاکسوران بوده. نکنه یاکسوران همشونو کپچر کنه؟ نکنه آماده است لست تایتان؟ آیا از راست بیدار میشه؟ چون میدونیم تایتان ها برای یک دلیلی برمیگردن به از راست، اون هم برای اتفاق بدی که تو نسخه قبلیش میدنایت رخ داده. آیا به تایتان ها میشه اعتماد کرد؟ آیا میشه با تایتان همکاری کرد؟ یا همونطور که هرمیت میگه که
یار تایتانا نباشید، یا همونطور که پرایمال اینکارنیت ها میگن یار تایتانا نباشید. ایریدیکرون پرایمال اینکارنیت ارث یک جایی در نورسلنده باسی خواهد بود، سارگرس نیرومند در اولدوار خواهد اومد، لورد الدن در اولدوار خواهد اومد. چی بگم من دیگه، چی باید بگم آجی از لستایتان؟ لستایتان سرنوشت از اوناسه، بیدار میشه، نابود میشه، کل ووو نابود میشه، میریم برای ووو دو، همه چیز معلوم میشه. نوسن وقتی ریوان میشه کریم دوریستان کینگدام چیزی نیست. سوالای ما، آیا این سوراخه برای چیه؟ چرا تایتانو کندن؟ تایتان فیسیلیتی ها، خونه هاشون، هدف تایتانا چی بوده؟ از راست از چیه؟ همه چیز در لاست تایتان. و مسلمن وقتی استون پیکس رو میبینی در آپدیت شدهش لاست تایم پروتو دریک دو بریم کمپش کنیم بگیریم. رپوتیشن ها، داستان ها، کوست لاین ها، تاریکی ها، آندد ها، ساید ناسریس شاد رهبر جدید اسکرج بشه و برنینگ لیجن. لست تایتان بچه ها تای تایشه، لست تایتان تای تایشه، سرزمین آیس گراند سیتدل در نبود لیچکین. There is no need to be a لیچکین. ولی آیا واقعیته؟ سیلواناس هم برگشته، نکنه سیلواناس در سرزمین دما قسمتی از روح آرتوس رو پیدا کرده که گرفتار فاسمون نشده بود؟ آیس کرانسی تاج یخیگی همیشه جای مهمیه، نکنه بلیزار دوشکینگ جدید ارائه بده، بگه 20 سال جدید و لیچکینگ جدید و داستانه جدید. Who knows. ولی لست تایتان بسیار گرافیک زیبا، آپدیت بزرگ، شاید پلیر هاوسینگ، خونه سازی، داستان جدید، قاره به این عظمت ریون بشه. من واقعا آمادم. و کار بلیزارد خیلی هم سخت نیست، میدونی چرا؟ به خاطری که آلردی گرافیک 3D مدل وجود داره، 3D سر جاش تکچر رو عوض میکنه، مثل ساختمونی که بوتونش رو ریدن، چارچوبش رو ریدن، رنگ روش رو باید عوض بکنیم، روش موزاییک بکشی، روش کاشی بزنی، کاغذ دیواری بزنی، و این کارو میتونه راحت بکنه. انجام داده، انجام داده، و تو میدنایت قرار کوئلتالاس انجام به حال به نظر من قرار حسابی به تکونیم، یعنی کریزی تر ترشه The Last Titan، آخرین تایتان، که من معتقدم Last Titan استعاره از Azuras نیست، در واقع به Azuras نمیگه آخرین تایتان. و کیا مثل من مشتاقن نسخه لست تایتان رو ببینن؟ ما اینو با هم دیگه نگاه میندازیم.